تاکر کارسون از اخراجش از فاکس توضیح میده تا مصاحبه که با پرزیدنت ترامپ در روز مناظره داشته. یه بخش بسیار جذاب و کوتاهی که فکر میکنم برای خیلیاتون سوال بوده باشه. این ویدیو رو حتما بیننده باشید. درود بر شما، فراد متقی هستم. اینجا اخبار خاموشه. در این کانال سعی میکنم چیزایی برای شما بیارم که تو دکونه هیچ عطاری پیدا نمیشه. سعی میکنم برای شما به زبان فارسی به صورت همزمان ترجمه کنم. ممنون میشم اگر تا حالا در کانال سابسکرایب نکردید امروز سابسکرایب کنید و اینکه لطف کنید ویدیو رو لایک بزنید تا در فضای مجازی به فارسی زبانان بیشتری توصیه بشه. اما در مورد پرزیدنت ترامپ و اون مناظرش همه سوال داشتن. آقا چی شد یهو این دوتا شخصیت با هم تصمیم گرفتن در روزی که فاکس نیوز از ماها قبل سرمایه‌گذاری کرده تا یه مناظره خفن برگزار کنه، بیننده به دست بیاره و غیره، بیان در همون ساعت با هم دیگه برنامه بذارن و 300 میلیون نفر ظرف یکی دو ساعت این برنامه رو ببینن. هم این سواله، همین که چی شد بالاخره فاکس نیوز اخراج کرد تاکر کارسون رو. توی مسابقه که خود تاکر کارسون با یکی دیگه داشته، طرف ازش این سوالا رو پرسیده و خیلی جالب و هیجان انگیز مثل همیشه جواب داده. اینو با هم ببینیم. منم سعی می‌کنم به صورت زنده برای شما ترجمه کنم. Similar. What? Now let me ask you this. Before the Fox unwinded. بذار این سوال ازت بپرسم. قبل از اینکه فاکس به بادت بده. You mean I got fired? منظورت اینه که اخراجم کنه؟ Yes. Did you think you were you ardent like go Fox go guy or did موقع که خیلی پرشور بودی میگفتی ای والا فاکس، هنوزم همینجوری هستی؟ My view on Fox hasn't really changed. They let me say whatever I wanted, really for 14 years. دیدگاه من نسبت به فاکس عوض نشده. اونا به من اجازه دادن، به من واقعا اجازه دادن 14 سال هر چی دوست دارم بگم. I'll never stop being grateful for that. هیچ موقع اون قدردانی که باید داشته باشم نسبت به مسئله رو فراموش نمی‌کنم. And then obviously I said too much and I'm not exactly sure what I said that was bad. No one ever told me, but بعدش قاعدتاً معلومه که من یه مقدار زیادی حرف زدم. مطمئن نیستم که چی گفتم. هیچ کس هم به من نگفتش که چه چیزی گفتم. one day they're like, "Oh, can't have this anymore," and they fired me. یه روز اومدن گفتن خب دیگه نمیتونیم برنامه رو داشته باشی و اخراجم کردن. And I even told them as they were firing me, like, it's your business. من بهشون گفتم دارید اخراجم میکنید، حالا این به خودتون مربوطه. Made a mental note, never work for anyone else again, and I never will. من یه خودکار دستم رو دوردم بالا، گفتم من برای هیچ کس دیگه کار نخواهم کرد و واقعا کار نخواهم کرد. But I can't be mad about it. I mean, they were great to me. The Murdochs were always nice to me, and one day for whatever reason they'd had enough. So my feelings weren't hurt. I was not expecting it. So اما نمیتونستم با این مسئله کنار بیام. منظورم اینه که اونا با من خیلی خوب رفتار کرده بودن. من فکر میکنم که آقای مرداک همیشه با من خیلی خوب بود، مشکلی با من نداشت و یه روز حالا به هر دلیلی تصمیم گرفتن که آقا دیگه کافیه. من نمیتونم بگم که احساساتم آسیبی ندیده بود، ولی خب توقعی همچین چیزی نداشتم. were you like for me when I was with Penn I knew there were things it's like oh I can't go there, they made that clear. Did you feel like at Fox you could say whatever you want? Well خب اون موقعی که من با اون شرکت قبلی که خودم کار می‌کردم به نام پن کار می‌کردم همیشه چیزایی میدونستم. مثلا میدونستم آقا نمیتونم برم اونجا. اونا برای من خیلی واضح و شفاف گفته بودن. فکر می‌کردی که ممکنه در فاکس هر چی دوست داشته باشی بتونی بگی؟ Oh, there was always internal I mean, the Murdochs were always nice. They never got in my way at all. They were always super nice to me. But there were, it's a company run by fearful women. ببین همیشه این بحث داخلی وجود داشته دیگه. خود مرداک خیلی با من خوب بود، ولی خب همیشه چیزایی بود که سر راه قرار میگیره. همیشه با من خیلی خوب رفتار میکردن، ولی به حال از این کمپانیایی که یه سری مدیران زن ترسو داره که همیشه میترسن، به حال وجود داشت اونجا. You know what I mean? And there were always like second tier people who were hassling my producers, but no one ever called me. میدونی همیشه یه سری آدم بودن که سعی میکردن تهیه کننده‌های منو مورد اذیت و آزار قرار بدن، ولی هیچ کسی تا حالا به خود من زنگ نزده بود. I got along with everybody, but I mean, I think they knew like the censorship is, it's not like don't welcome that, you know. So
من سعی می‌کنم با همه چی کنار بیام. فکر کنم اونا میدونستن که سانسور چیزی نیستش که من خیلی خوشم بیاد و اجازه بدم تو برنامه‌م بیاد. But they never actually got in the way of anything. Our view on the war in Ukraine was really, really hated. I could اونا معمولا جلو چیزی رو نمیگرفتن، ولی اون دیدگاهی که ما نسبت به جنگ در اوکراین داشتیم میدونستم که کاملا مورد تنفر اونا بود. feel it. And my view was not pro-Russia, never has been pro-Russia. Just like, this is not our fight. It's not good for us. We should just put an end to the war because people die in war. I've seen it. It's bad. من فکر میکنم که اون دیدگاهی که من داشتم که دیدگاه من اصلا دیدگاه طرفدار از روسیه نبود، من هیچ موقع طرفدار روسیه نبودم، فقط حرفی که می‌زدم گفتم آقا جنگ ما نیستش و این جنگ برای ما اصلا خوبیت نداره، ما فقط باید این جنگ رو پایان بدیم، بخاطر که مردم دارن تو این جنگ میمیرن. من جنگ رو قبلا دیدم و میدونستم چقدر بده. And just saying that was considered like crazy pro-Kremlin propaganda. And they were very mad about that. But to their credit, they never said anything to me about it directly. همین گفتن هم ثابت شده بودش که به من میگفتن آقا این دیوونه طرفدار پروپاگاندای کرملینه. خیلی از اصلا من عصبانی بودم مشخصا، ولی بهشون بگم ازشون تعریف کنم که هیچ موقع به من هیچ چیزی مستقیما نگفتن. I could just smell it. And من میتونستم فقط حس بکنم. so I really just don't have any complaints. And I will say, and I know that you've experienced this, you know it's true, being humiliated in public, being fired, I have been a couple of times, is totally good for you in the end. و واقعا نمیخوام ازشون شکایتی بکنم. من فکر میکنم اون چیزی که من تجربه کردم تو هم تجربه کردی و میدونی که در چشم عموم تحقیر شدن و اخراج شدن که چند بار برای من پیش اومده در نهایت به قائله خیری ختم میشه. Because it keeps you from thinking you're Jesus or like getting like super crazy hubris guy, you know? I would think برای که تو رو از این دور میکنه که فکر کنی خیلی آدم گنده و خفنی شدی، مثلا شدی خدا، شدی جیزس و غیره. این تو رو از این مسئله دور نگه میداره. with you, it would have increased. So من فکر کنم در مورد تو قضیه کاملا بیشتر هم شده. we spoke, I don't know, last time I was there, and you may correct me if I'm wrong. I never really struck you as a huge technology guy. You were like, even today, you're like, I Googled for the first time. So now you go to Twitter. سری قبلی که هم دیگه صحبت کردیم، حالا اگه اشتباه میکنم تو سعی کن اصلاح بکنی، ولی من هیچ موقع تو رو به عنوان یه آدم خیلی تکنیکال ندیده بودم. حتی یادمه که امروز گفتی برای اولین بار داری گوگل میکنی. خب الان رفتی رو توییتر. Technology. Right. تاکر میگم از تکنولوژی متنفرم، طرفم میگه درسته. Which is I hate now. electricity. Actually, that's how I feel So about it. تاکر میگه در حقیقت من از برقم، از الکتریسیتم واقعا متنفرم. این حسی که من دارم. Tucker on X and all that stuff. Have you been surprised? It seems as if your microphone has gotten quite a bit larger. Yeah. خب الان داری روی ایکس یا همون توییتر سابق داری صحبت میکنیم. آیا سورپرایز نشدی؟ به نظر میرسه این میکروفونت خیلی بزرگترم شده. So have you been surprised by that? No, I've been grateful for it. I سورپرایز شدی به خاطر این قضیه؟ نه اتفاقا خیلی هم خوشحالم. mean, we, like, within hours of getting the boot, thankfully they fired my executive producer, Justin Wells, like within 4 minutes of firing me. Yeah. همون لحظه که شروع کردیم خوشبختانه اونا 4 دقیقه قبل از اینکه من اخراج کنن تهیه کننده منم اخراج کرده بودن. And he really didn't do anything wrong. He was the best producer in all of television, and everyone knew it. واقعا من خدا کاری نکرده بود. بهترین تهیه کننده تلویزیون همه این میدونن. And Fox has a lot of nice people, a lot of very incompetent people, obviously running it. در فاکس آدمای بسیار خوب زیادی وجود داره، اما خب یه سری آدم بی‌کفایت هم هستن که دارن اون رو اداره میکنن. And he was one of the only competent people in the whole business, but they fired him too. و اون شخص تنها آدم با کفایت مجموعه بودش که اون رو هم متاسفانه اخراج کردن. And within, I don't know, an hour of that happening, Elon called him and said, you should come to Twitter. 1 ساعت از این قضیه نگذشته بود که ایلان بهش زنگ زد و گفت به نظر من شما باید بیاین توییتر. So I'll never stop being grateful for that. We don't work for Elon or anything, but we're using the site like everyone else uses it, which is as a platform that's not censored. And I'm super grateful for that. خب من هیچ موقع قدردانی خودم به خاطر موضوع متوقف نکردم و خب میدونیم ما برای ایلان یا برای کسی دیگه کار نمی‌کنیم، ما فقط داریم از سایت مثل همه آدمای دیگه استفاده می‌کنیم که پلتفرمه.
که خوشبختانه سانسور نمیکنه. I do think the downside to social media is you can get involved in like people's responses too much. Yes. من فکر کنم بحث اصلی رسانه اجتماعی که میتونی درگیر بشی با پیام ها و جواب های مردم روی این رسانه ها. No, that's soul death. It's so. So do you just ignore it all? این مرگ حتمی اگه درگیر این جوابا بشی. این طرف هم برمیگرده میگه که بعد همه رو بیخیال شی، همه رو باید سعی کنی هیچ کدوم نخونی. Oh, I really try to because underneath. Because they were talking about you just as much when you're on Fox. Oh, I never. میگه سعی میکنم که نخونم ولی زیرش خیلی پیام میاد. طرف هم میگه برای اینکه اونا دارن در مورد صحبت میکنن، موقعی که تو فاکس بودیم همین اتفاق میافتاد. Looked at anything. I never read. I mean, I know who I am for all of my many faults. I know who I am, and I don't need other people to tell me who I am. Right. به خاطر که من میدونم کی هستم. من میدونم کی هستم با تمام خطاها و اشتباهایی که دارم. لازم نمیدونم کسی دیگه بیاد بهم بگه من کیم. And I don't. If my wife has views, or my children have views, or my college roommates, have a view, I'll listen and pay attention. But someone I never met, I don't give a shit what you think. میگه خب من همسرم یه دیدگاه خاص خودشو داره، بچه‌هام یه دیدگاه خاص خودشو دارن، دوستای همکلاس هم دانشگاهیای هم اتاقیمون دیدگاه دیگه‌ای داشتن. من به همشون گوش میدم و توجه میکنم، ولی اینکه کسی که من نمیشناسم میخواد در مورد من نظر بده اصلا برای مهم نی. About the numbers? Like در مورد اون عددا نظری داری؟ اهمیت میدی به اینکه مزاج تعداد مخاطباتی که بیشتر شده؟ the Trump thing that you just did. Like Austin, my guy, he's like, it's 100 million, it's 200 million. It's like numbers that are beyond compare that you really couldn't see in Fox. Do you care at all about? Do you look like holy shit? مثل اون داستانی که با ترامپ داشتی، با ترامپ که حالا خودت هم میدونی چه آدم فوق‌العاده‌ایه، یا شد 100 میلیون یا شد 200 میلیون، عددا همینجوری داشت میرفت بالا، خیلی بالاتر از اینکه بخوای حتی با فاکس نیوز مقایسه بکنی. اصلا اهمیت میدی به این موضوع؟ I mean, we're starting out, so like you want to, you want to just you want to show a force, and like we're still here, and like whatever. Paul Ryan didn't like me, but you can't make me shut up. So I think it. میدونین ما شروعمون اینجوری بودش که می‌خواستیم فقط نشون بدیم هنوز قدرت داریم، بگیم آقا ما هنوز اینجاییم. درسته که پال رایان منو دوست نداره، ولی نمیتونه صدای منو ساکت کنه، نمیتونه منو خفه کنه. It does send a message that I think is good, not just for me, but for the country. فکر میکنم الان یه صدایی رو منعکس کردیم که نه تنها برای من خوبه، بلکه فکر کنم برای کل کشورم خوبه. But no, I'm not a numbers person at all, and like I never was on our Fox email ratings list. من نه واقعا آدم درگیر عدد و ارقام نیستم، هیچ موقع تو لیست اون ریتینگ ها یا ردبندی های فاکس نیوز هم تو لیست ایمیلاش نبودم واقعا. Not one time. Ask anybody who worked with me, and I know how to read a ratings chart. I never looked at our ratings. I would say to my producer once a month, "How are we doing? Still number one, great." اینو که از هر کسی که با من کار کرده تا حالا بپرسید، تا حالا اصلا درگیر این چارتا و نمودارها و غیره نبودم، هیچ موقع هم نگاه نکردم به ریتینگ ها و ردبندی ها. همیشه از تهیه کنندم ما یه بار میپرسیدم که اوضاعمون چطور، اونم گفته خوبه، درجه 1 عالیه. That was it. کلش همین بوده. Like I don't look at that stuff because I don't want to be self-aware. هیچ موقع من این نگاه نمی‌کردم چون نمی‌خواستم که دچار خودآگاهی بشم. Because self-awareness leads to self-obsession, which leads to narcissism and misery. به خاطر اینکه خودآگاهی منتج به وسواس شخصی میشه و اونم میکشونه آدمو سمت نارسیسیسم یا خودشیفتگی و بعدم که بدبختی به بار میاره. So just stay away from yourself. پس کاملا سعی کن خود دورتر وایسی. We think about ourselves enough, don't you think? در مورد خودمون زیاد فکر میکنیم. اینجوری تو اینجوری فکر نمیکنی، خیلی به خودمون میپردازیم. I'm a numbers guy. من یه آدم عدد و شماره ای ام. No, but you run a business. آره درسته، ولی خب تو داری یه بیزینس رو هدایت میکنی. So I don't. You know what I mean? Like I couldn't run a business. خب من نمیتونم این کارو بکنم. میفهمی چی میگم؟ من نمیتونم یه بیزینس رو راه اندازی کنم یا بتونم هدایت کنم. If I ran a business, we'd be broke the first day. اگه من قرار باشه بیزینس راه بندازم، روز اول ورشکست شدیم. It'd be tough to go broke with those numbers on Twitter. No. به نظر من خیلی سخته بخوای ورشکست بشی با توجه به عددی که توی توییتر به دست آوردی. But I'm just saying, like, Yeah. I would No, I get manage it. to blow it all and, or just, I don't, that's not my gift. I talk. I don't do business. So
نه منظورم این نیست. منظورم اینه که میتونم قدرت اینو دارم که اون بیزینس رو خراب کنم یا حداقل کار من نیست. من نمیدونم این یه موهبتی نیست که من خود در موردش صحبت کنم. کلا من کار بیزینسی انجام نمیدم. So that Trump on the business side, forget what you're saying was doing all of it. Like, Well, the business من بیشتر تحت تاثیر اون قسمت بیزینسیش قرار گرفتم، بس توییتر و غیره. side is super interesting, but I really try and think only of the story and of what is the lie that we want to combat, what is the thing you're not allowed to say that you من بیشتر اون بخش خط داستانیش برام مهم بود. چی کار باید بکنیم، چه چیزایی که اجازه گفتنشو نداریم، have to say and you're gonna say. And چه چیزایی که باید بگی و قطعا میگی. also, I'm 54 and my kids are grown, so I don't really give a shit actually. این من دیگه بزرگ شدم، یعنی 54 سالمه، بچه‌هام هم بزرگ شدن، واقعا دیگه این چیزا برام مهم نی. What are you gonna do to me? چی کار می‌خوای بکنی در نهایت با من؟ like to me, the Trump interview seemed like something. It looked like you guys were sticking it to Fox. از نظر من این مصاحبه تو با ترامپ به نظر میاد که شما یه جورایی میخواین فاکس نیوز رو این وسط اذیت کنید. Well, I would never want to stick it to Fox. نه واقعا من نمیخواستم که دردسری برای فاکس درست کنم. But you know, Trump called it. No, I'm not mad at Fox. I'm really not. But the timing. ببین ترامپ با من تماس گرفت. نه واقعا من از دست فاکس نیوز عصبانی نیستم. طرف میگه خب اون زمان بندیش. Well, it was the night of the debate, but the reason that it was is because he didn't want to do the debate. I didn't make that decision. So درسته دقیقا همزمان با مناظره بود، ولی علتش این بودش که ترامپ نمیخواست مناظره رو شرکت بکنه. تصمیم من نبود. He approached you to do it. پس اون به شما زنگ زد، اون اومد سمت شما برای انجام این تا که تایید کنه بله اون با ما تماس گرفت. And said, you know, I'm not going to do the debate, but if I'm being totally honest, I didn't really believe him. با من تماس گرفت که من نمیخوام در مناظره شرکت کنم، ولی به صادقانه بگم من اون موقع باورش نکردم. Because it's Trump. Like, he changes his mind, he's volatile. برای اینکه ترامپ دیگه ممکنه نظرش عوض کنه، آدمی که خلق و ساعت تصمیم میگیره. Maybe he decides this is a spectacle I can't pass up. We didn't know. I mean, شاید فکر کرده که ممکنه این یه بحثی باشه که من حالا مثلا میخواسته به من بگه که من به بقیه بگم، بقیه فکر کنن نمیاد، بعداً بیادش مناظره. We were actually traveling back from Europe that day, and Justin and my producer and I were on separate planes. این دقیقاً در زمانی بود که ما داشتیم از اروپا برمیگشتیم. من و تهیه کنندم تو دو تا پرواز متفاوت بودیم. But we were texting from plane to plane, like, do you really think he's not going to do the debate? Oh, we didn't know. Right. داشتیم با هم دیگه از این هواپیما به اون هواپیما تکست میدادیم، مسیج میدادیم، گفتیم واقعا فکر میکنی که مناظره نمیخواد شرکت کنه؟ من نمیدونم. منم گفتم منم نمیدونم. You know, so anyway, no, we weren't trying to attack. Well, he may have been that. خب ولی واقعا ما نمیخواستیم به فاکس حمله کنیم. طرفم میگه ولی اون میخواست حمله کنه. Well, he doesn't like Fox. Right. ترامپ فاکس رو دوست نداره. I know. But they don't like him. اونا هم دوستش ندارن. You know, and they never did, and they always had rules about not allowing him on, and my view was, I think اونا همیشه سری قوانین مقرر رو داشتن که چجوری جلوی ترامپ رو بگیرن که تصویرش رو پخش نکنن، بهش فضا ندن برای صحبت. و در دیدگاه من it's totally legitimate to dislike Donald Trump. I don't hold that against anybody. اون تصمیم هر کسی که چه تصمیمی در برابر پرزیدنت ترامپ بگیره، برای همین من کاری به این مسئله ندارم. It's totally fair to have any view you want on American politics. کاملا این یه چیزی که تو سیاست آمریکا واضح و بدیهی، هر کسی میتونه هر عقیده که دوست داره داشته باشه. But the guy is the dominant figure in American politics. اما طرف یه شخصیتیه که الان تقریبا همه رو زده، مساوی هم نداره دیگه. کسی که از همه جلوه در سیاست آمریکا. And certainly dominant figure in the Republican Party, and you're a news organization. So if you've got a rule, just because the owner doesn't like him, you can't have him on the air. خب اون تو حزب جمهوری خواه هم همینجوریه، کاملا جلوه، با اختلاف هم جلوه. اگه شما یه برنامه سیاسی دارید، اگه شبکه دارید که کار سیاسی میکنید، دیگه واقعا اهمیتی نداره که شما دوستش دارید یا ندارید. You're not really covering the news at that point, are you? Right. اگر شما اجازه ندید تصویرش پخش بشه، اگر بهش فضا و صحبت ندید، پس کاملا مشخص شما کار سیاسی نمیکنید دیگه. میکنید. What are you doing? You're lying. پس چیکار دارین میکنید؟ دارین دروغ میگین؟ Actually, Right. so That makes it no different than that's any of the exactly other right. networks. It's exactly. Right.
پس دیگه فرقی نداره با شبکه‌های دیگه شبکه سیاسی نیست. تاکر میگه دقیقاً. Right. Bobby Kennedy, who I happen to love, not everyone does, but that's my view of him. But they won't allow him on CNN. بابی کندی کسی که من واقعا عاشقشم و دوستش دارم. حالا خیلی دوستش ندارم ولی من خیلی دوستش دارم. عملا بهش اجازه نمیدن تو شبکه‌های دیگه مثل MSNBC اینا بره. MSNBC can't go because they don't want viewers to hear what he has to say. به خاطر اینکه نمیخوان بیننده ها بشنون اون حرفی که اون برای گفتن داره. اون بحثی که در مورد واکسن ویروس چینی و غیره میگه که الان بابای عمرم در آورده دیگه، مشخصا داره همه حرفایی که میزنه درست و صحیحه. Well, I just look down on that, don't you? 100%. 100%. You got to be able to make your decision. Like I thought Trump should have done. بله 100% میگه آره به نظر من باید بتونی تصمیم تو خودت بگیری. گرچه که من فکر میکنم ترامپ در مورد I thought he مناظره should have done the debate. فکر میکنم که باید اون مناظره میرفت شرکت میکرد. Like to me, if you're voting on the president, you want to hear him debate. He's brilliant. He's the best to ever play the political. به نظر من اگه شما کاندید ریاست جمهوری شدید شما باید برید تو مناظره شرکت کنید. البته نظر شخصی خودشه. نظر این بابا اینه که نباید در مناظره شرکت می‌کرده ولی توضیح پرزیدنت ترامپ کاملا قانع کننده بود. آقا من 50-60% فاصله دارم، من می‌خوام رو استیج وایسم. همه کسایی که روی استیج حضور دارن حالا غیر از ویوه که احتمالاً اون حمله نمی‌کنه ولی همه می‌خواستن کل بحثشون رو بزنن رو گیر دادن به ترامپ. کسایی که تو این موقعیت نبودن، کار انجام ندادن، به قول یارو نشستن کنار گود و میگن لنگش کن. میخواست یه چند ساعتی واسه پرزیدنت ترامپ اعصاب خوردی بیاره، دید نیازی نداره و نرفت و به نظر منم کار بسیار مناسبی کردیم. فرض کنید نبود و اینجوری داشتن اراجیف میکنن کسی مثل مایک پنس و کریستی و اینا اگر همزمان اینا اونجا بودن فکر کنم به دعوا و گیس کشی هم میکشید. اما خیلی ممنونم که این ویدیو رو با من دنبال کردید. امیدوارم لذت برده باشید. ممنون میشم لایک بزنید، سابسکرایب کنید. در این کانال اخباری برای شما بیارم که جای دیگه پوشش نمیدن. ممنون میشم اگر حمایت کنید و کانال رو به دوستان و اطرافیانتون هم معرفی کنید. شب و روزگارتون خوش. تا درود بعدی، بدرود، خدا نگهدار.